خانم ها آقایان، با درود دوباره، امیدوارم تندرست باشید. خوشحالم در خدمتتون هستم. شبتون یا روزتون آروم از هر جا که ما رو میبینید. به ویژه دوستانی که از طریق یوتیوب تو کامیونیتی دارن ما رو تماشا میکنن، درود ویژه بهشون میرسه. همچنین همه میهنانم در گوش و کنار این گیتی با علی آقای حمید در خدمتتون هستیم. علی آقا، حال شما چطوره؟ درود بر شما. من خیلی اینقدر غرق صحبت‌های گوش دادن به صحبت‌های دوستان بودم که دیگه خیلی آزاردهنده است علی آقا که حیوانات حق و حقوقی نداشته باشن، یک سری افراد جامعه حتی حق و حقوقی نداشته باشن. بله همینطوره. بله، امیدوارم بتونیم گذر کنیم، عبور کنیم از این مراحل، بتونیم به هر حال. علی آقا، 46 سال پیش مردم جمع شدن به جمهوری اسلامی، گفتن آری. یه بنیانگذاری داشت که با اقتصاد مشکل داشت، با آدمای ملی میهنی مشکل داشت، با دانشگاه مشکل داشت، تو سخن گفتنش مشکل داشت. پس از 46 سال امروز اگر مردم ایران بتونن سوار برن تو تونل زمان و برگردن عقب، فکر میکنی دوباره به جمهوری اسلامی و بنیانگذارش آری بگن؟ سوال بدیهیه طبیعتا. نه گفتم که سر صحبت باش. آره جوابش بدیهیه، ولی خب امروز سالگرد در واقع 14 خرداده که سال 68 خمینی در واقع مرد و از اون موقع به بعد همه چی تغییر کرد. حتی یعنی این نگاه به هر حال مقبولیت خود خمینی تا اون موقعی که مرد هم در حد طرفدارانشون از وضعیتی که الان بهش افتاده بهتر بود تا سال 68. ولی خب الان خودشون هم میدونن که همچین چیزی وجود نداره. کافیه یه رفراندوم برگزار کنن بین ایرانی ها و حالا ما بدون رفراندوم هم میدونیم که مردم نگاهشون الان چیه اساساً. ولی خب خیلی تغییر کرده و فرق کرده فضا. علی آقا، یک کشوری که تحویل گرفتن پس از شورش 57، ایرانی که خمینی در سال 57 قدرت آن را به دست گرفت، کشوری بود در مسیر توسعه. میدونیم مستنداش پخش شده، بچه‌ها در جریانن. در دهه 50 شمسی اقتصاد ایران یکی از سریع‌ترین رشدها را در جهان داشت. کارخانه‌ها، جاده‌ها، زیرساخت‌ها، دیگه پخش کردیم، دوستان میدونن همه. ایرانی با ارزش پول ملی بالا، پاسپورتی قوی، با ذخایر ارزی بالا که خود رفسنجانی تو یکی از سخنرانی‌های نماز جمعهش اشاره کرد پول زیاد داریم و اینا. الان میراث خمینی برای ما چیست؟ البته رفسنجانی توی اون مدرسه فیضیه میگه توی تابستون 58، یعنی چند ماه، شاید 4 ماه بعد از روی کار اومدن حکومت و به طرفداراشون تو اون فیضیه میگه که خمینی هم کنارش وایساده، نگران نباشید شما 12 میلیارد ذخیره ارزی دارید. و واقعا هم ذخیره ارزی ایران اون سال 13 میلیارد دلار بود. 13 میلیارد دلار نیم قرن پیش. بله، یکی از بالاترین ذخایر ارزی تو دنیا بود. یعنی توی حداقل 5 تا کشور اول دنیا بود به لحاظ ذخیره ارزی. عربستان اون سال 17 میلیارد ذخیره ارزی داشت. یعنی من چک کردم و ایران و عربستان تقریباً برابر بود. ولی شما تصور کن عربستان هیچ در واقع توسعه شروع نکرد، سرمایه گذاری نکرد. درسته. ایران با وجود اون همه سرمایه گذاری در تمام اون مراحل اونقدر در واقع ذخیره ارزی داشت که همه رو به باد دادن. 2 سال بعد، 1 سال و نیم بعد که جنگ شروع شد، دوباره توی جنگ خیلی از بین رفت و جا موند ایران جا موند و در واقع کشوری که مسیر درست رو داشت میرفت و زود حداقل 50 سال زودتر از بقیه همسایگانش یک مسیری رو شروع کرده بود و اگر همون مسیر رو ادامه میداد، نمیگم 50 سال، حداقل 10-15 سال ما از همه این کشورها جلوتر می بودیم و متاسفانه خب از اون ریل و اون مسیر خارج شد و اتفاقا برعکس عقب گرد کرد. یعنی ما دوباره برگشتیم به سمت قاجار و حتی قبل از قاجار. سپاسگزارم استاد علی آقا. در این باره میخوایم با شما صحبت کنیم. رفقای دوست داشتنی، همراهان گرامی، بنیانگذار جمهوری منحوس اسلامی مرده. میخوایم ببینیم میراثی که برای ما گذاشته چی بوده. یک کشور قوی با یک ارتش قوی، با یک ارزش پول ملی قوی، با یک پاسپورت قوی، کشوری رو به توسعه، همه چیز نو، کارخونه ها نو، جاده ها نو، زیرساخت‌ها نو، همه چی به روز در زمان خودش تحویل گرفتن با ذخیره ارزی بالا. علی آقا اشاره کرد 13 میلیارد دلار فرمودین علی آقا. 13 میلیارد دلار نیم قرن پیش. و میخوایم ببینیم به باور شما میراث
خمینی و جمهوری اسلامی برای ما چیست؟ به ویژه خمینی. و اینکه اگر برگردیم به عقب، آیا دوباره جمهوری اسلامی آری میگید؟ این خودش میتونه مشت نشانه خروار باشه رو تلفن، رو خط برنامه. بیاید ببینیم به کجا خواهیم رسید. شماره‌ای که رفقام براتون در نظر گرفتند 2044 16 15 630 913 هستش. 2044 16 15 613 630 913 شماره است که شما را از اون هستید به ما نزدیکتر می‌کنه. میتونید رو خط برنامه بیایید در این باره با هم گفتگو کنیم. علی آقا، وقتی دولت مرد اگه بشه اسمش رو گذاشت، همین فشل‌های جمهوری اسلامی، ظریف و مریف و روحانی و اینا، وقتی برمیگردن با آنچه که تحویل گرفتن و آنچه که الان در دست دارن و دارن ادارش میکنن نگاه میکنن، میدونم شما جای اونا نیستی ولی میخوام از اون منظر به قضیه نگاه بکنیم، خودشون پیش خودشون احساس شرم یا احساس عقب موندگی یا احساس اینکه آقا ما یه جای کار غلطه، ما یه چیزی رو درست انجام میدیم، یا اینکه نه واقعا فکر میکنن همه چیز خوبه، این چیزایی که به ما میگن رو قله ایم و رو تپه ایم و اینا واقعا باور دارن یا دارن برای ما میگن؟ احتمالاً باور دارن. ببین اگه باور نداشتن که حداقل خفه میشدند و حرف مفت نمیزدن. وقتی هی تکرار میکنند و فقط هم اونا نیستن، یعنی تمام اون دوستانشون هم که در سال 57 باهاشون همراه بودن و الان جدا شدن از اونها حالا به هر دلیلی، اونها هم هنوز اصل اون نکبت 57 رو تایید میکنن. اصل اون فاجعه‌ای که در سر ایران اومد رو تایید میکنن. مشکلشون اینه که بعد از سال 60 بعد از نمیدونم فلان اونا در واقع مسیر اشتباهی رو رفتن و الا در اصلش و اون 2 سال اول خوشخوشونشون بود، با اون هیچ مشکلی ندارن، تاییدش میکنن. برای همین من فکر کنم باور دارن، یعنی توجیه دیگری نداره. یعنی کسی که الان مثلا توی آلمان نشسته، حقوق داره، حقوق سوشال به قول خودشون از دولت آلمان میگیره، چپ هم هست و اینها، و هنوز به پهلوی حمله میکنه، خب این باور داره لابد به این چیزها. یعنی به این وضعیت رقتباری که جمهوری اسلامی و اون نظام بعد از 57 بر سر ایران آورد رو حتما قبول داره، فکر میکنه یک چیز ایدئالیه. و برای همین من فکر میکنم تا حدی باور دارن، یا حقه بازن به هر حال این فورد توی قدرتن دیگه، یعنی یکی از این دو حالته و حرفهاشون رو تکرار میکنن. من یه نکته فقط، چون گفتی که ایران در مسیر توسعه بود، تردیدی نیست. وضعیت چجوری بود؟ رو به جلو بود، کشوری بود که همه این مسیر رو شروع کرده بود. ولی من میدونم چون این الان جدیدن این گروه ها و در واقع این چیزهای حکومتی به خصوص و حتی آدمای مثلا مخالف حکومت ولی خب چپ، زینف، آره، این تیکه ها رو حالا جدا میکنن و جدیدن مد شده و میخوان در واقع مثلا نقضش رو نشون بدن. نمیدونم، میگن اینا فقط بالا شهر رو نشون میدن، دوره پهلوی و فلان جا رو نشون نمیدن. ولی این رو یه بار برای همیشه راجبش حرف بزنیم. کسی نمیگه در ایران 33 میلیونی سال 57 فقر نبود. خب کسی نمیگه چه میدونم زاغ نشینی اصلا نبود، بود دیگه. ولی خب شما تصور کن یه کشوری که همش زاغه بود، همش بدبختی بود، رو دوره پهلوی اومدن و شروع کردن ساختن، خیابون ساختن رو از اونجا شروع کردن، راهن رو رضا شاه شروع کرد ساختن، ذوب‌آهن رو محمد رضا شاه برای ایران ساخت، حقمون رو در نفت محمد رضا شاه گرفت با اون قرارداد کنسرسیوم. تمام این اتفاقات تازه داشت میافتاد. ما استقلال خودمون رو دوره پهلوی به دست آوردیم، به خصوص پهلوی دوم، و تمام این مراحل داشت پیش میرفت. خب طبیعتا فقر هم بود ولی خب کافیه، خب داشت روش کار میشد. آره. یعنی یک چشم اندازی بودش که این فقر قرار نیست دائمی باشه، داره پیشرفت میکنه. و شما چه میدونم اگه آبادان زندگی میکردی و میتونستی ببینی این توسعه‌ای که داره اتفاق میفته، اگه آبادانی بودی، آبادانی نه، اگه خرمشهری بودی، اگه اهوازی بودی، چه میدونم اگه کرمانی بودی، میرفتی دانشگاه، این امکان داشت فراهم میشد. دانشگاه تازه داشت تأسیس میشد در شهرهای مختلف و میتونستی از این فرصت استفاده کنی، بری خودتو به مدارج بالا برسونی. حالا ما یه مستند راجع به دوره ذوب‌آهن آریامهر داریم کار میکردیم و کار میکنیم، آماده پخش تقریبا. و مثلا آقای شیبانی که مدیر عامل اون ذوب‌آهن آریامهر بود، یه آدمیه که به هر حال یه جوون ایرانی از بیرجند بلند میشه، میره دانشگاه درس میخونه، برادرش میشه رئیس مدیر عامل سازمان ذوب‌آهن ایران، خودش میشه
در واقع سرپرست و مدیر عامل ذوبان آریامر در اصفهان. منظورم این که این فرصت برای هر ایرانی فراهم بود، از هر جای ایران که باشه بتونه بیاد خودش رو به مدارج بالا برسونه. تو مستند ثابتی هم خدای ثابتی هم یه سری مراحل رو طی کرده تا شده بود پرویز ثابتی. آره دیگه، از یه شهرستان بیارش بگی بیا الان تو بشین اینجا، از یه شهرستان از سنگسر در استان سمنان اومده بود، بعد دانشگاه تهران قبول شده بود و خودش رو در واقع تونسته بود به اون مدارج برسونه. مسیر برای همه ایرانی ها فارغ از بدون توجه به اینکه اهل کجا باشن، زبون نمیدونم محلیشون چی باشه، همه اینها کنار، هر ایرانی میتونست در واقع رشد کنه. همون جوری که مثلا علی نقی خان اردلان خب از سنندج خب می اومد میشد وزیر دربار، وزیر خارجه. همه این فرصت برای هر ایرانی فراهم بود. میتونست ملت معنا داشت. ملت معنا داشت. ما مسیر این که ملت یک پارچه‌ای باشیم رو شروع کرده بودیم. به لحاظ اقتصادی کارهایی داشت میشد، ولی خب طبیعتاً یه جاهای کاسیا بود. خود اصلا آدم‌های اون موقع اینو میدونستن، اصلا میگفتن کار میکنیم که این کاسیا رو رفع کنیم. این مسیر شروع شده بود و از این حرفا که حالا میگم فقط اینها من و تو فقط نمیدونم تونل زمان من و تو خیابونای بالا شهر تهران رو نشون میده. نه اصلا اینجوری نیست. آبادانیای شما سال 50 رو برید ازشون بپرسید آبادان وضعش چی بود و برید از خرمشهر، از اهوازی‌های سال 50 بپرسید وضعیت چی بود. خب طبیعتا فرق بود توی حاشیه، یه جاهای محله‌های فقیرنشین، همه جا لندن هم محله فقیرنشین، بله همه جا فرانسه هم داره. ولی خب یه مسیری شروع شده بود در سراسر ایران و با این حرفا نمیتونید در واقع نظر مردم رو تغییر بدید. این نگرانی به هر حال دارند، این نگاه به مسیر درستی که پهلوی انتخاب کرده بود برای نقدش و در واقع زیر سوال بردنش از این حرفا. من زیاد حرف زدم. عالی صحبت کردی علی آقا، سپاسگزارم از توضیحاتت. من برم سراغ تماس‌های تلفنی و برای دوستانی که از همینک به ما پیوستن بگم که می‌خوایم در رابطه با میراث خمینی صحبت بکنیم. یه چیزی گذاشته ولی چیه خیلی مهمه، فقر، فحشا، هرچی. شماره تماس برنامه هم نو کردن بچه‌ها، 2044 3307 890 947 2044 3307 890 947 شماره تماس تازه ماست. میتونید زنگ بزنید رو خط برنامه، به ویژه دوستایی که از درون میهن تماس میگیرن. چه صدایی بود در بردم خودم. علیرضا بهمون زنگ زده از شمال اروپا. علیرضا جان درود بر شما، رو خط برنامه هستین. سلام امید جان، من برنامه خوبتون. خواهش میکنم. فدای تو. من متولد 57م. بله. بابام تعریف میکرد که 1200 تا تک تومانی حقوق میگرفته، برای ما یه خونه با همین 1200 تا کرایه کرده بود، با همین 1200 تا تک تومانی ازدواج کرد، همه وسایلای خونه رو خرید، یه ماشین کنتینانتال صفرم زیر پاش انداخت با 1200 تا تک تومانی. شغل بابا چی بود علیرضا؟ بابای من اون موقع تکنسین هواپیمای F-16 بود، موتورهای F-16 رو تعمیر می‌کرد. اصلا دوره دیده بود. امریکا درس خونده بود. بعد از انقلاب فرهنگی هم انداختنش بیرون، گفتن تو آدم شاه بودی که رفتی امریکا. انداختنش بیرون، بابا معتاد شد، یه بلایی سر زندگیمون اومد که نگم برات امید جان. خیلی متاسفم اینو میشنوم. الان بابا چطوره؟ از این فرصت یه استفاده هم بکنم، از شما یه خواهش بکنم امید جان، چون من توی این دوران اعتصابات کامیونا نتونستم با تماس بگیرم. بله. من میخواستم خواهش کنم از برنامه خوب من و تو، شما فقط این اپوزیسیون خارج از ایران رو هم پاسخگو باشون مصاحبه بکنید. قطعاً. مردم ما نیاز دارن که رهبری بشن از بیرون. شاهزاده به تنهایی نمیتونه همه کارا رو بر عهده بگیره. ما نیاز داریم برای اعتصاباتمون، برای تداوم اعتصاباتمون برنامه تخصصی داشته باشیم، مثل همین برنامه شاهزاده که در واقع برنامه شکوفای ایرانه. یه برنامه برای گذار، یعنی انقلاب کردن. بعد مردم ایران بدونن، مردم ایران وقتی میبینن که هیچ برنامه‌ای نیست قاعدتا نخواهند اومد بیرون. نه برنامه که رژیم صفاکه، همه رو میکشه. ما باید قبلش، یعنی همون موقع که کامیوندارا اعلامیه دادن که آقا ما از اول خرداد میخوایم اعتصاب کنیم، باید یک برنامه‌ای تمام متخصصان میشستن، تمام گروه ها میشستن. خب چه جوری حالا؟ نه اینکه روز 4م ما تازه به این فکر کنیم که حالا چه جوری از کامیوندارا حمایت بکنیم. ممنون از برنامه خوبتون. متوجهم. سپاسگزارم از تماست علیرضا عزیز دوست داشتنی. خیلی هم برای بابا ناراحت شدم.
اما خب در رابطه با احزاب که گفتن علی آقا دیگه اون دوره گذشت. یه کسی بیاد بگه من میخوام برای ملت ایران کاری انجام بدم و بعد بره تو سایه بشین و بگه دارم کارمو انجام میدم، باید پاسخگو باشن. به ویژه کسایی که در اون نشست همبستگی در مونیخ رفتن کنار شاهزاده نشستن. حالا گیر دادید به همون نشست مونیخ. ببین فقط اونا که نیستن آقا حداقل شما 40-50 تا حزب دیگه دارین. اصلا من به اونا کاری ندارم. خب. من اون کسایی که رفتن نشستن گفتن ما با شاهزاده موازینمون یکیست خب. و ما حزب هستیم و ما میخوایم کار انجام بدیم، من قشنگ روی سخنم با اوناست. خب دعوتشون کن بیان اینجا با گفتیم نمیان که. آقایون خانوما دوستان عزیز سروران گرامی، از همین برنامه از همین تریبون رسما از شما عزیزان دعوت میکنم قدم رو چشم ما بذارید، تشریف بیارید به این استودیو، پاسخگو پرسش‌های هم میهنان باشید. به هر حال حزبی زدید، کنار شاهزاده نشستید، اعلام موجودیت کردید، بیاید ببینیم برنامه‌تون چیه. دعوتتون میکنیم. خوب علی آقا رسما دیگه عالی شد. ببینیم کی تشریف میارن دوستان تا با هم دیگه صحبت. باید پاسخگو باشن. باید پاسخگو باشن. نمیشه بیای کنار شاهزاده بشین، یه کسب اعتبار بکنی بعد بری دنبال زندگیت. نداریم، این بازی تموم شد دورش. علی آقا از گرگان بهمون زنگ زدن. علی آقا درود بر شما، رو خط برنامه هستین. هم نام شما هستن. امیدوارم. سلام. به روی ماه علی جان. معذرت میخوام. درود به شما. کلمه درود مخلص. دم شما گرم. هر دوتون. درود به روی ما. سلام بر شما. امید جان من بیننده ای هستم که همیشه با شما تماس میگیرم. محبت هم دارید. خونه دارم، گرگان دارم، همیشه من با شما تماس میگیرم. پیروزم که من تماس گرفتم، درست من مردم یه ذره خطاب دادم، ولی خودم هم تا بتونم با این آدمایی که این رژیم دارن دروغ میگن دارم مبارزه میکنم. یعنی اون روز که من تلویزیونم سوخت، اگر بیرون بودم آخوند میدیدم درجا آخوند داره میزدم. اصلا این حکومت بعد از برنامه شما تشکر کنه. یعنی اگه من دیروز تو برنامه شما نمی اومدم و بعد از اینکه تلویزیون من سوخت میرفتم بیرون، آخوندی اگه میزدم درجا آخوند میزدم. حالا میان تلفن شما رو قطع کنم، این الان بعد از شما تشکر کنن. تو برنامه صدا سیماشون رو نگاه کنه، شبکه 1 آخوند، شبکه 2 آخوند، شبکه 3 آخوند. آره آدم احساس میکنه آنتن افتاده تو طویله، هر کانالی میزنی میبینی یه الاغی نشسته اونجا راجع به چیزی که تخصص نداره بهش ربطی نداره حرف میزنه. اینا اصلا از بی احترامی بالاتر به این ملت دارن میکنن. اینا من تو طول تاریخ ندیدم هیچ حکومتی با مردمش این کاری کنه. یعنی شما اصلا بودجه شما رو باید اینا باید بدن. به خدا میگم پیروز اگه من با شبکه شما تماس نمیگرفتم، اگر بعد از اینکه تلویزیون من سوخت میرفتم بگید اولین آخوندی که میدیدم میزدمش. بعد از اینکه با برنامه شما تماس گرفتم صحبت کردم یه ذره من خنک شدم. بعد جالب میشه که الان من دارم تماس میگیرم با شما، تلفن رو شما رو دارن به اشغال میکنن بعد به شما جایزه بدن. ما دیگه آقا چقدر دیگه ما جایزه جان این آقای خامنه امروز اومد سخنرانی کرد. تو این 40 سال آقا این چه حرفی زد که ما مثلا بگیم نه امروز یه حرف جدید زد؟ نداره چیزی آخه چی بگه؟ امید تو همین حکومت آدمای درستی نیستن ایران دوست باشن که آقا این کشورشون داره خراب میشه، کشورشون داره هدر میره. بیاین این حتی تو دوران قاجار اون بودن سیاه‌پوش بودن، چی بودن که مثلا این سیاه جامگان مقدار آقا چپته باریکالله. حتی این حکومت حتی اونا هم نداره، یا جرأت نمیکنن یا فلان نمیکنن. یه چند تا سپاهی با شرف هم پیدا نمیشه که آقا این داره آخه قربونت برم علی عزیزم، اگر سپاهی با شرفی وجود داشت که الان ترک کرده بود رفته بود بیرون، پای کثافتکاری اینا نمیموند که. آدم اگه یه ذره شرف یکم وجدان داشته باشه وقتی کارای اینا رو میبینه اصلا نمیتونه باهاشون کنار بیاد. الان هر کی تو سیستم داره باهاشون کار میکنه قطعا نه خودشونه، همون جنسه، همون مرام نامه رو داره، همون تفکر. جانم چون هموطنانم پشت خط هستن. فقط من یه مدتی داشت شهیدم زدن. صدای علی آقا رفت با شوربختی، نفهمیدیم پیام آخری چی بود. ولی خب اگه این برنامه داره نقش ضربه گیر رو بازی میکنه میخوای تعطیلش کنی علی آقا. نگیر تلفن‌های گرگان رو نگیر. بریم مشهد با خانم فاطمه سپهری صحبت کنیم. خانم سپهری درود بر شما، رو خط برنامه هستین. درود خدمت شما و علی آقای گل. بروی ماهتون خانم. که من راجع به این دستاوردهای انقلاب بگم که هم جواب اون خانمی که دیشب زنگ زده بودن رو بدم. بله. هم بگم ببینید این انقلاب از همون اولش که به وجود اومد
چون ارتجاع سرخ و سیاه و نمیدونم هر حزب کثیف و نمیدونم اینا بود، از همون اول اشتباه بود، یه نکبت به تمام معنا بود و برای همین هست که الان ما نمیخوایم هیچ کدوم از اینها متحد بشیم. ما مردم ایران هستیم و در سایه شاهنشاهمون رضا پهلوی دوم میخوایم حکومت رو پس بگیریم. اینو گفتم چون ما تو این 46 سال هیچ دستاوردی نداشتیم. یک مثال بزنین از دستاوردهای این 46 سال. میراث خمینی چی بوده به باور شما خانم سپهری؟ هیچ میراث خمینی، اصلا من خمینی رو اصلا حسابش نمی‌کنم که بخواد کاری کرده باشه جز همون آفتابه‌ای که دستش بوده. چی کار کرده؟ یه شاهکار دیگه هم داره غیر از آفتابه خانم سپهری. تنها کسی تو دنیا که سوار برقی رو با کبریت داشت روشن می‌کرد. اصلا من اون که هیچ، اون از نظر من یک آدم پلشت نابود شده است. من اصلا کاری ندارم. حتی آبادی‌های ما رو ویران کردن. بعد یه حرفی هم زدن که حالا یه عده میگفتن آره در زمان نمیدونم محمد رضا شاه فلانجا آباد نبود فلانجا. شما نگاه کنید که رضا شاه کبیرمون کشور رو از چه نابسامانی به اونجا رسون در عرض چند سال. شما اینو ببینید که کشور رو وقتی گرفت به چه حال و روزی بود، قحطی بود، بیچارگی بود، ویرانی بود، هیچ نداشت این کشور. بعد در عرض چند سال به اینجا رسید. شما صبر میکردید، تحمل میکردید، با خود تکنیسیان‌های خالص ایرانی، وسایل ایرانی یه ریل آهن ساخت. هیچ دستاورد این انقلاب نداشته. خیلی سپاسگزارم. و اگه همچنان پیش بره فقط ویرانی و بچه‌های ما بیچاره میشن، نه به جمهوری اسلامی. نه. خیلی سپاسگزارم خانم سپهری از تماستون. بذارید تماسی علی شلوغ شده و با هم وارد بحث میشیم بعداً. خانم لونا از سپاهان بهمون زنگ زدن از اصفهان. خانم لونا درود بر شما، رو خط برنامه هستین. صدای آقا میاد. سلام. درود به شما. صدای تلویزیون رو اگر ببندیم، یعنی اگر میخوایم بیایم پشت خط صدای تلویزیون بسته باشه، من انقدر خوشحال میشم. سلام امید جان و علی جان. درود به شما لونا. لونا جان چند سالته شما عمو؟ من بهتون گفتم 12 و 4 ماه. 12 سال و 4 ماهتونه. بله. به به عالی. کسی از اعضای خانواده کنار شما هست؟ صداشون میاد البته. بله. بسیار عالی. ما گفتنی‌های شما، سخنان شما رو میشنویم خانم. بله، من برای حمایت از کامیونداران اومدم که بهتون بگم من برای کمک کردن به کامیونداران و حمایت کردن کامیونداران دارم صحبت میکنم و اینکه به نظر من اعتراضا و اعتصابا به نظر من برای حل مشکلات نیست، برای تلف. من اصلا صدا خیلی اوضاعش خرابه و بچهای فنی که تماسا رو میدید اینجا یکم دقت کنید. اگه صدا میبینید مورد داره لطفا ندید که ما بتونیم تماسای بهتر رو با صدا با کیفیت بهتری رو داشته باشیم. خدا نور بهمون زنگ زد از تهران. خدا نور درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام امید جان. به روی ماهت خدا نور جان. سلام بر شما. درود به تو رفیق. خدا نکنه. از آخرین باری که با هم صحبت کردیم فکر کنم 1.5 سال میگذره. انقدر زود گذشت؟ استودیو قبلی یعنی؟ آره. در خدمتیم رفیق. خوشحالم صداتو دوباره میشنوم. میراث خمینی هیچی نبود جز تباهی، جز این که ما قبلا مسلمان بودیم الان بی‌دینیم گذاشتیمش کنار. این بود میراث خمینی. منم باهات موافقم. آگاه شدن جامعه از حکومت اسلامی که اگه اسلام بخواد حکومت کنه چه خواهد شد. این تنها میراثش بوده. آره همین بود. این میراث خمینی. حالا این برای انقلابمون صحبت کنیم. ببین ما برای انقلاب کردن خب باید چند تا راهکار، یه نقشه پیشرفته داشته باشیم. ما اون موقع که مسلمان بودیم یه امراتی داشتیم تو دین اسلام که از خود اسلام برای کوبیدن اسلام استفاده می‌کرد.
یعنی موقعی که گیر میکرد قرآن میزد سر نیزه میآورد جلوی اینا نمیتونستن کاری کنن. بله. یا موقعی که می‌خواستن کشتن خودشو لخت میکرد، اینا برای اینکه به عورت نگاه نکنن نمیکشتنش. ما هم باید از همین کارا بکنیم، یعنی چند تا حرکت باید ارائه بدیم که بدونیم انجام این حرکت برای اینه که ما این حکومت رو نمیخوایم. متوجه شدیم؟ بله بله. مثلا به جای اینکه شبا بیایم بیرون بیایم بگیم مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر فلانی که بیان بگیرنمون ببرن بگم تو چرا گفتی مرگ، مثلا قرار بوده ما ساعت 9 شب همه بیایم بگیم الله اکبر و بدونیم این الله اکبر ساعت 9 شب یعنی ما این حکومت رو نمیخوایم و کسی هم نمیتونه تو رو بگیره ولی منظورمون رو میدونن. بله. متوجه شدی؟ حکایت همون خدا رو شکر کردن است که یارو هیچ چی نداشت خدا رو شکر میکرد. یکی گفت چرا شکر میکنی؟ گفت خودش میفهمه چرا. از 100 تا فوش بدتره. متوجه اینا خودشون میفهمن. ببین یه کاری باید بکنیم بدون هزینه باشه. ببین مردم ایران الان برای انقلاب کردن ما باید اول یارگیری بکنیم. خب برای یارگیری باید یه راه حلی ارائه بدیم که کسی تو سختی نیفته. این که بگه آقا بیا بیرون، ببین بیرون اومدن بدون برنامه هیچ فایده‌ای نداره. نه باید برنامه داشته اول باید یارکشی کنیم. آره. اول باید یارکشی کنیم بعد بیایم تو خیابون. باید یه برنامه‌ای بذاریم. آقا هر جا نگاه کردی مخالف و موافق رو با هم بدونی بفهمی کی مخالفه کی موافقه. بله. متوجه شدی؟ خیلی ازت سپاسگزارم رفیق. جان. من ببین وایسا. ببین من 1.5 سال پیش بهت چی گفتم ببین چراغ روشن تو روز روشن. یادته؟ یادمه بله. ولی متاسفانه حمایت نشد. ببین الان تو بیا اینو بزن اونجا سردر بگو شاهزاده بگه خودت بگو آقا هر کی این رژیمو نمیخواد تو روز چراغ ماشینش مثل شب روشن کنه. هیچ اختلالی هم پیش نمیاد. ما 30-40 میلیون ماشین و موتور و اتوبوس و کامیون داریم. ببین وقتی تو هر جاده رو ببینی یه چراغ روشن شده تو روز میفهمی آقا تعداد مخالفت زیاده. تو یه روز هم میگی آقا از هر شهرستان هر کی با چراغ روشن پاشه بیاد به سمت تهران. بیا جاده ها رو ببند چراغا رو خاموش کن. دیگه کسی جرئت نمیکنه جلوی تو رو بگیره که. هم میهنا دوستان دارن صحبتاتو میشنون و راهکار خوبه. نه ببین الان یه عده‌ای میشنون که مثلا پارازیت ندارن ماهواره دارن یه عده‌ای نمیشه. آقا اینا بگو شما باید به طور گسترده پخشش کنی از مردم خواهی این چراغ روشن ما هدفمون چیه؟ یا شب بیا آقا کلا ماشینا فلاشر بزنن. بله سپاسگزارم ازت. حرکت بسیار خوبیه که همه میفهمن چی به چیه. دمت گرم داداش ان شاءالله که موفق باشی. مخلص سپاسگزارم ازت. علی آقا صحبت شما رو بشنویم. ساکت نشستی من ناراحت شدم. من از همین آخر صحبت می‌کنم. من فکر کنم دیگه اون مرحله‌ای که مردم میخوان مطمئن شن که اکثریت مخالفند و مثل هم فکر میکنن گذشته. مردم میدونن نیاز به واقعا این حرکت شاید هدفش پیدا کردن همدیگه است که مثلا بدونیم ما الان تو این نقطه جغرافیایی در شهر تهران مثلا بیشماریم. حالا نظر من کلا نگاه من به این جور حرکت ها الان با شبکه‌های اجتماعی میتونین راحت کارهای مفیدتر و جدیتری انجام بدین. راجع به بحث میراث خمینی من یاد آمد که آخرین خمینی خب میشه لیست کرد میراثش رو و چه چیزایی گذاشت ولی آخرینش این اتفاقی توی کره جنوبی افتاد. این واقعا میراث خمینی بود. و همین دونده ها رفتن اون کارو کردند و من دیدم یه سری هم اومدن دارن دفاع میکنن از ورزشکارای ایرانی که آقا ایرانیان و فلان. اتفاقا نه، جای دفاع اصلا نداره. هم آبرومون رو بردن، هم حیثیتمون رو بردن، هم به دختری تجاوز که بعد اون دختر تا آخر عمرش با این تروما باید زندگی بکنه و اصلا مهم نیست از کدوم جغرافی باشه. یه کار ضد انسانی. من نمیفهم چرا بعضی دارن دفاع میکنن ازشون. نمیدونم کی اصلا دفاع کرده ولی به هر حال این به خاطر این تربیت سیستم تربیتی در واقع جمهوری اسلامیه که میراث خمینیه و یه همچین اتفاقی میفته که کسی که در حد مثلا نمایندگی ایران رفته عضو تیم ملی و داره به این کار دست میزنه و در واقع 2-3 نفرن، نمیدونم 3 نفر بودن. 3 نفر بودن. 2 بازیکن یه مربی. آره این اتفاقا حالا کسی که دفاع میکنه خودش هم حتما مورد یا بیماری چیزی داره. یعنی این به نظر من خیلی مسئله بدیهیه و خود دفاع از این عمل این 3 تا آدم خودش جرمه به نظر من. بله. و حالا این چیزی که میخواستم بگم نکته‌ای هم درباره اون دوستمون که گفت F-16 ما F-16 چون نداشتیم احتمالاً پدرشون F-14 بود. F-14 یا حالا توی نیروی هوایی یا شاید داشتن دوره F-16 رو میدن که بخرن بعد انقلاب شده. میگفتن تعمیر موتور و اینها. حالا همین رو گفتم بگم. دست شما درد نکنه. و در رابطه با این که اگر فقر و فحش و ویرانی و نابودی و عقب ماندگی و تمام اینها که جزء میراث خمینی میشه بذاریم کنار، این
نشان دادن چهره واقعی دین به مردم رو چطور تحلیل می‌کنی؟ بچه‌ها راجعش صحبت کردن. حتی خود ایرانی‌های مذهبی غیر حکومتی هم به هر حال به این اذعان دارند که 46 سال حکومت جمهوری اسلامی به نگاه بسیاری از ایرانی‌ها به دین، مقوله دین در واقع روش تأثیر گذاشته، نگاه خیلی از ایرانی‌ها رو منفی کرده، به خصوص به دین سیاسی. اگر دینی اومد به حرف سیاسی زد، در واقع در نگاه اکثریت مردم ایران در شرایط فعلی، این هم میراث خمینیه، در واقع اون رو نگاه منفی بهش دارند و خب این به نظر من دستاورد خوبیه و این خیلی به نظر من اتفاق خوبی بوده. بله، سپاسگزارم علی آقا از لطفت. بریم همدان با آقا محمد صحبت کنیم، از رانندگان کامیون هستن. محمد جان درود بر شما، رو خط برنامه هستین. سلام امید جان. به روی ماهت، درود به شما، شبتون آروم. شبتون بخیر. سپاسگزارم. درود به شما. در خدمتیم. آقا من اولا که تو اعتصابم هنوزم اعتصابم نشکوندم. دم شما گرم با غیرت. خواهش میکنم. دوم این که یه راهکار بعضیا پیشنهاد میدادن، میگفتن یه روبانی پشت دور دستمون بپیچیم که همدیگر رو بشناسیم تو جامعه و فلان. این بهترین راه. من حالا یه راهکاری پیشنهاد میکنم. ببین همینی که شما پشت شبکه میگی درود و سلامو میذاری کنار، ما بخوایم کسایی که تو جامعه هستن که با ما هم عقیدن درود رو رواج بدیم. بله. هرچند هست ولی خیلی کمه که ما بخوایم به فرض کسایی که با ما هم عقیدن تو جامعه اونا رو بشناسیم، به هر جا، به هر اداره، تو خیابون، تو همکارا، به جای سلام همون درود رو بگیم. بله. و میراث خمینی هم واسه ما یه جلادیه، به قول خانم سالومه عمود خیمه. همین به ما ارث رسیده. به جز اون چیزی ما نداریم. توصیه کردن که چند کلمه بیشتر حرف نزنم. عالی کار. آقا محمد پیش از اینکه اصلا جدا بشیم، شما گفتید همچنان در اعتصابات دارید به سر میرید، در اعتصابات از دیگر کامیونداران در شهرهای گوناگون آگاهی دارید؟ هستن کسایی که مانند شما همچنان در اعتصاب باشن؟ ببین امید جان، به قدری مشکلات اقتصادی زیاده، به قدری من به خاطر اموراتشون نمیتونن الان با اینکه کامیوندارا افتادن تو کار. حالا یه عده باز هستن، من همه رو نمیگم، ولی حالا بیا شما بپرس ببین چه خدماتی هست. اصلا روغن برای تعویض ماشین پیدا نمیشه. شما هر فروشگاه، هر تعویض روغنی بری برای کامیون روغن نداره، انباره، دست یه عده مافیات خریداری کردن، انبار کردن، به موقعش میخوان سودشون رو ببرن. مملکت ما اینه. خیلی سپاسگزارم از تماست. خواهش میکنم آقا محمد. ببین این محیط همدان خیلی کوچیکه، همه رو میشناسن. بله. یعنی من الان اسم واقعی خودم هم گفتم، مطمئناً منو خیلی ها اگه برنامه شما رو تماشا کنن اسم منو میدونن و منو میشناسن. بچه معروف همدانی گویا آقا محمد. نه بابا، محیطش کوچیکه. خیلی مخلصیم. واقعیت امره. درست. یه زمان پایتخت کشورمون بوده. محمد آقا همدان رو ما دوست داریم. خب اصلا کلا ما همه ایران رو دوست داریم. بله. منتها صحبت سر اینه، اینجا زود همدیگه رو، اصلا کامیوندارا که تو اعتصاب بودن، من دقیقاً از اون اولش برنامه شما رو داشتم، ولی چون همه رو میشناسن کسی از همدان به شما زنگ نزده تا حالا. نداشتیم. بله. داشتیم یکی دو تا دونه داشتیم. اصلا کاشکی اسدآباد بود، صالح‌آباد کسی نگفت. ببین میشناسن همدیگه رو به خاطر اینکه زود لو میرن. من کاشکی فیلم میگرفتم از کامیونایی که همه جا پارکن، سر کار نمیره. حالا یکی دو تا تو راه گرفته بودن که پلاک 18 و فلانه و بهمانه. بابا جان تو هر خانواده، هر طایفه‌ای 4 تا نخاله هست. بله. به اسم راننده نما اسم همه رو خراب کردم. واقعا تو هر صنفی هست همچین آدمایی. بله متوجه. سپاسگزارم از تماستون. خیلی متشکرم. خیلی سپاسگزارم. یکی از هم‌میهنای راننده و کامیوندارمون هم تماس گرفت بود، گفته بود چرا علی خان دوستمون گفتن بیاین درود رو رواج بدیم، خودشون با یا علی تموم کردن. منظورم اینه که خب بعد جا بیفته دیگه. آره دیگه، منظورم من خب حالا تاکید خوبه درود بگم علی
عالی بود. بعضی از واژه‌هایی که میگیم علی آقا ضبط شده بر عاداتمون که میگیم، ولی ممکن اصلا منظوری نداشته باشیم پشت، ولی میگیرم چی میگی. آها اینو داشتم میگفتم. یکی از رفقای کامیوندارمون زنگ زده گفته امروز 300 لیتر گازوئیل کارت ما رو چارج کردن. یعنی با 300 لیتر گازوئیل نصف مسیر رفتم نمیشه رفت که بعد بخوای برگردی فکر کنم. البته مسیره ها، ولی چیزی خودش گلمند بود. میگفت 300 لیتر هیچ چی نیست واقعا. حالا نمیدونم دوستان میتونن زنگ بزنن رو خط برنامه در این باره با هم گفتگو کنیم. فقط بگم هم چند شبی که من اینجا بودم در واقع اعتصاب کامیونداران، چند تماس از همدان داشتی، از ملایر داشتی، از اسدآباد داشتی و اینجوری نبود که. ولی من تو ذهنم دست بیشتر تماسامون از سمت مشهد و اصفهان میاد، سپاهان. اون شب و تهران و فارس شیرازی اونجا بود و آذربایجان شرقی، چند تا تبریز هم. تو حافظه داری؟ دم شما گرم. بله. آقای امیر به همون زنگ زدن، کارمند هواپیمایی بودن پیش از شورش منحوس 57 از کشور اتریش با ما صحبت میکنن. آقای امیر درود بر شما، رو خط برنامه هستید. آقا درود بر شما. بروی ماهتون. درود به شما. قربونتون، سلامت باشین. من زیاد مزاحم شما نمیشم عزیزم. من الان 70 سالمه. زنده باشید. سال 54 من استخدام شدم تو هواپیمایی ایر تاکسی اون زمان که هواپیمایی دست خدا بیامرز آقای جهانبانی بود و آقای دادستان و این چیزا. من یه چیزی بوده 3 سال با اینا کار کردم. بعد که انقلاب شد اون زمان من 1350 تا 1320 تومن حقوق میگرفتم و بهترین ماشینا رو اون زمان سوار میشدم، میخریدم. هر 2-3 ماه ماشینم عوض میکردم و هر هفته هم تو هتل هایت چالوس هر هفته اونجا می بودم. تا سال 69 من برای این آشغالا کار کردم و چون فکر می کردم که یعنی یقین داشتم که این پولی رو که می گیرم، پولی رو که داشتم از اینا می گرفتم عکس این خمینی لعنتی روش بود، اصلا نمیتونستم دووم بیارم و خواستم که بیام بیرون. از اینا خیلی چیزا دیدم آقا امید، خیلی چیزا دیدم. من سال 69 خودم بازخرید کردم. میگم به خاطر اینکه نمیتونستم پول اینا رو بگیرم، نمیتونستم عکس این خمینی جلاد رو ببینم روی امیر خان و آمدم ببینم. شما اون دوره تحصیل کردید، کار پیدا کردید با حقوق خوب، خیلی هم راضی هستید. با شوربختی پس از این شورش 57 هم به همکاریتون ادامه دادید، حالا تا بخشی یه جایی. اون دوره رو دید، این دوره رو هم دیدید. فکر میکنید تفاوت در چیست و میراث جمهوری اسلامی برای ملت ایران به ویژه روح الله خمینی برای مردم چیه؟ آقا تفاوت از زمین تا آسمونه. خب ملت ما دارن میبینن، واقعیت رو دارن میبینن. 45 سال ما داریم عذاب میکشیم، ما داریم جوان میدیم، ما داریم خون میدیم، ما همه هستیمون رو دادیم. اکثر دوستان ما یا اعدام شدن یا متاسفانه فوت کردن، سکته کردن. خب خیلی جوانای اون موقع الان نیستن دیگه که بتونن حقشون رو بگیرن. اینطور خدمتون بگم نمیشه مقایسه کرد اون زمان و با این زمان. من اون زمان آقا ببخشید آقا امید، من یادم یا تو اون 3 سالی که قبل از انقلاب من خدمت میکردم، من اون موقع 18 سالم بود که استخدام شدم. تو اون 3 سال یادمه که آقای جهانبانی که می آمدن، نادر جهانبانی که می آمدن با پسرشون، حالا بودن اشرف بودن، کسای دیگه می آمدن اونجا، چون اون هواپیمای ایر تاکسی خصوصی بود تقریبا و اینا می آمدن اونجا. آشیانه ما تمیزترین آشیانه بود. نه آشیانه ما، آشیانه ایرانی هم همینطور بود، نیروی هوایی همینطور بود. من میرفتم میامدم. آقای جهانبانی روحشون شاد باشه، اول میگفتن تمیزی فضا، حالا آشیانه یا هر چیز، هواپیما یا شاپایی که توشون زندگی کار میکردیم. بعد میگفتن کار اگر هواپیما میخواست بخوابه میگفتن دست به هواپیما نزنین، اول نظافت کل مثلا محیط ایر تاکسی، که میگم بعدا متاسفانه به اسم آسمان در اومد و یک مشت دوز ریختن اون تو به نام اسلام که متنفر بودم از تک تکشون
الان خوشحالم که آقای 15 ساله که از اون مملکت آمدم به ضرب زور آمدم بیرون و 14 سال هست که دارم تو اتریش زندگی میکنم. خیلی سپاسگزارم از تماستون و صحبتایی که برامون کردین. من یه سال 18 سالگی در واقع با حقوق 1350 تومان استخدام شدید توی سازمان هواپیمایی کشوری، درسته؟ تو هواپیمایی هواپیمایی ارتاکسی که زیر نظر در واقع سازمان هواپیمایی کشوریه دیگه. بله همه هواپیمایی زیر نظر هواپیمایی کشوری بودن. بله. و با این فقط میخوام این مشخص بشه که 18 ساله در واقع با 1350 میتونستید احتمالاً با حقوق یک ماهتون 6 تا سکه پهلوی بخرید. 6 تا سکه شاید هم بیشتر. علی آقا من میگم والله هر ماشینی رو که داشتم 3-4 ماه بیشتر دستم نبود و همیشه ماشینای ایتالیایی دستم بود، اکثرا ماشینای کوپه دستم بود، ماشینای تریومف رو نمیدونم ام جی و بعد مین ماینر رو، یعنی تاپ ترین ماشینا زیر پام بود. تازه شما اوج جوانی بود، در واقع نوجوان بودی، 18-19 ساله و من تازه شروع کار حرفه‌ای. بله. و به هر حال من میدونم که کسایی که خلبان‌های مثلا هما هواپیمای ملی در حقوق‌هاشون خیلی بالاتر بود و فقط می‌خواستم این رو در واقع مخاطبان بدونن که قیاس کنن. کسی که سال 54 1350 میگرفت قیمت سکه طلا در بازار 220 تومان بود، 210 تومان بود و میتونستن در واقع 6 تا یا 7 تا دونه سکه بخرن با حقوق یک ماهشون. بله من چون آقا دنبال طلا نبودم و فقط دنبال تفریح بودم که پنجشنبه جمعه اما بیرون از مثلا تهران باشم، دنبال گردش باشم و بهترین گردش ها رو میرفتم. هتل بودم، هتل هایت بودم، همینجا تو تهران هتل هایت، هتل هیلتون میرفتم با همون 1350 تومان و خدا شاهده کلی هم باز برام میموند، کلی برام میموند، حالا نمیدونم چقدر ولی برام میموند، برای ماه آینده من میموند. و زمانی هم که انقلاب شد و من اومدم تعطیل کردم اداره رو، 3 ماه اومدم بیرون، باز حقوقم رو میگرفتم، باز حقوقم رو اون زمان به من میدادن. اعتصاب هم کردید احیانا؟ متاسفانه بله، منم جزو اعتصاب کننده ها بودم و فکر میکردم که حقم باید بیشتر از اون باشه، ولی من تو سال 58 یا بله 59 برگشتم و فهمیدم که بزرگترین اشتباه رو تو زندگیم کردم و از سال فکر میکنم آخرای 58 مخالف اون رژیم کثیف شدم و میگم اون زمان متوجه شدم و دووم آوردم تا 15 سال پیش به ضرب زور، ولی به هر حال اتونستم پامو بذارم بیرون. خیلی امیر خان سپاسگزارم از تماستون و اینکه این خاطرات رو با ما در میون گذاشتید. خیلی سپاسگزارم. خاطرات زیاد بود آقا امید، خیلی ما خیلی دوست داریم پای صحبت شما بشینیم و بهره ببریم. خب منم دوست دارم که زمانبندی برنامه اجازه رو بهمون نمیده. صحبت‌های شما رو ببینم. بله چون دیگران هستن، بله دوستان دیگه هم هستن. خیلی نمیشم. قرار شاد و سلامت باشید، پیروز باشید و تندرست. ان شاءالله به زودی هممون برمیگردیم تو مملکتمون بیشک و شاد زندگی میکنیم. بیشک سپاسگزارم از تماستون. شاد و سلامت باشید. همچنین شما. من یه آقا و خانم دارم به نام هیچکس، 2 نفر هستن از شیروان بهمون زنگ زدن. علی آقا، خانم و آقای مادر و پسری که به شما زنگ زدن. سلام. بروی ماهتون. سلام، درود به شما و علی آقا. حامد جان. بروی ماهتون خانم. خیلی ممنون. ببین این آقا فقط گفت اومد ایران، فقط گفت اقتصاد مال خر است. بله. ببخشید. بعد این هیچی نذاشت. شیروان 2 تا کارخانه داشت، یک کارخانه قند، یک کارخانه الیاف. کارخانه الیاف که برد خورد تموم شد، خاکم برد، حالی شدیم. بله. بعد کارخانه قند مونده، فقط 10 نفر توش کار میکنن. هر کارخانه شیفتی 2 شیفته کار میکردن، شیفتی 200 نفر 300 نفر. اینا هیچ کار نکردن، فقط دزدی، دروغ. آقای خمینی به مردم گفتن، به جوانای ما گفتن
تماسشون رو از دست دادیم. یکی هم پشتش میرسوند. پسرشون دیگه. دیگه دو تا شما که به شما زنگ میزنن. عزیزان دلمون هستن واقعا. خانم منیژه بهمون زنگ زدن. بازنشسته شهرداری هستن، ایشون از تهران. خانم منیژه درود بر شما، رو خط برنامه هستیم. بله. صدای تلویزیون ما کی میخواد؟ درود بر شما. سلام. درود به شما. الو. خانم منیژه خسته نباشین. میتونم ازتون خواهش کنم صدای تلویزیون رو ببندیم؟ من تلویزیون بسته است. صدای شما و آقای حمید هستن. خب داره تلویزیون میاد صدای ما دیگه نه؟ بله بله از تلویزیون. پس چرا میگید بسته است؟ بازه. بله دستتون درد نکنه. بله کم میکنم. دست شما درد نکنه. کمش کردم. خواهش کنم. من یه بله صداتون میاد. بله. نه نباید بیاد آخه. الان کمش کنم. بله. فقط من اینو بهتون بگم. ببینید نه من الان بهتون میگم. ببینید جناب من الان خیلی وقت تماس گرفتم تو دلم مونده. من توهینی که از 57 ما میگم من نه مثلا راهپیمایی کم نه چیزی. صدا میاد؟ بله. آقای امید خان، آقای علی حمیدی، ببخشید که میگم. ببینید من خیلی مشکل داشتم، حالا نمیگم، فقط میخواستم بگم از شاهزاده رضا پهلوی تقاضا دارم. تقاضا از اینه که ایشون انقدر که اونجا پشتیبانی دارن سوار هواپیما بشن بیان ایران راهپیمایی بکنیم. ما شاهزاده نیان شما نمیتونین راهپیمایی کنین؟ چرا عزیزم یه نفر هستیم. من به خیلی شاهزاده هم یه نفره دیگه. شاهزاده اگه بیاد با ارتش که نمیاد که. نه عزیزم یه سوال ازتونم. ببینید چرا عزیزم ببینید وقتی من میبینم که اون خمینی اومدش همه نه میدونم اونایی که اونجا باش به همراهی میکنن کمکشون میکنن لطف کنن بیان با هواپیما بالاخره یه ابلاغی به ما. من از اون حرفات من جواب بدم که لطف می‌کنی علی آقا، واقعا سپاسگزار میشم. خمینی اگه سوار شد و اینا چون واقعا دیگه مملکت از دست رفته بود. 12 بهمن 57 مملکت از دست رفته بود، تموم شده بود و خمینی موقعی اومد که 1 ماه بود که توی خیابون فقط تظاهرات می‌کردند و در واقع شما اگه تونستی تظاهرات کن و اون موقع دعوت کن از شاهزاده، اون موقع حتما میان. اینجوری نیست که حالا سوار هواپیما بشن مشکلی حل میکنه. یعنی این راه در واقع حرف زدن نیست. این حرفیه که خیلی حالا چیز میگم اصلاح طلبا میگن برای اینکه در واقع تحقیر کنن مخالفانشون رو، میگن آره شما بیاد دیگه مثل خمینی سوار هواپیماشو بیا. اینجوریه. یا اون ور آب نشستی میگی لنگش کن. خب در حالی که این نیست. مردم در داخل معترضند. ما هم بخشی از همون جامعه ایم. در واقع ما تبعیدی ما بخشی از همون جامعه در تبعیدیم. بله. و اینجوری نیست. این حرف ها رو که میزنن بیشتر برای تخریبه تا اینکه بخوان سازنده باشه یا پیشنهاد سازنده داده باشن. اینجوری نیست. حالا مردم اعتراضشون رو چند مرحله نشون دادن، نشون هم میدن، به موقعش هم حالا لازم باشه شاهزاده برمیگرده ایران. بله سپاسگزارم از توضیحات علی آقا. رفقا میخوام برم سراغ تماس‌های تلفنی ولی جان امید تقاضا میکنم ببندیم صدا تلویزیونو، ببندیم لطفا. مرسی. آقا شاپور به همون زنگ زده از کرج. شاپور جان درود بر شما، رو خط برنامه هستین. الو سلام. به روی ماه شاپور جان. درود به شما. آقا جون خسته نباشید. سپاسگزارم. آقای حمید خیلی مخلصیم. ارادت مخلصیم. آقا من خدایی شما رو خیلی قبول دارم چون پات رو زمینه. یعنی احساسی به قضیه نگاه نمی‌کنی آقای علی حمید. شاکریم. یعنی همیشه دنبالت میکنم، همیشه هم کارت درسته. میدونی چی میگم؟ مخلصیم. در خصوص برنامه‌تون هم همین میراث خمینی که دیگه کیه که ندونه جز نکبت و اعتیاد و بدبختی چیزی برای ما نداشت. این میراثش. شغلتون چیه شاپور جان؟ من راننده ماشین سنگینم. به آقا شاپور. به اعتصاب هم بودید دیگه تا این روزها؟ بله ما تا همین الان نشم خونه خوابیدیم. دم شما گرم آقا شاپور. هستن بچه‌های دیگه ای هم که دست از کار کشیدن؟ میدونی یه جورایی شرایط سخت دیگه. امید داداش وضعیت نمیشه از کسی انتظار داشته. میدونم شاپور جون، میدونم، درک میکنم. الان
تنها کسایی که میتونن امروز روز به درد مردم برسن همین کسایی هن که اسم سلبریتی و هنرمند و این آدمان که بیان آقا جون تو 10 میلیون 5 میلیون 6 میلیون فالوور داری، خب امروز روز باید خودتو نشون بدی، حرف تو 4 نفر میبینن، وگرنه که مردم عادی میگن بیایم خیابون، بیایم اینور، بیایم اونور. آقا جون شما سلبریتی شدی، چه بدونم محبوب شدی، چهره شدی برای همچین روزایی، وگرنه مردم عادی چی از دستشون برمیاد؟ من راننده چی از دستم برمیاد؟ شما که آقا شاپور حماسه کردین، الان سلبریتی به نظر من شمایی. تیمی که مردم دوست دارن پیروز بشه تیم راننده هاست. 100% درسته، ولی تو اینجور مواقع بالاخره آدم دلگرمی میخواد دیگه. من اگه ببینم 4 تا بازیگر فوتبالیست اینا هم بیان پشت قضیه وایستن، این میشه دلگرمی. کاملا حق میدونی چی میگم؟ موافقم باهات. ولی به هر حال شرایط فعلا همین شده که هست دیگه. باید نمیدونم الان که به قول معروف چشمون به یه شرایطی گیر کردیم که فقط باید همیشه حرف شما شاپور جان چه درصدی از همکاراتون برنگشتن سر کارشون؟ اطلاعی داریم مثلا از همکاراتون؟ شاید بگم بالای 60%، بالای 60%، چون شرایط یه جوریه که نمیصرفه. اصلا وقتی نمیصرفه کار کنی یه ترجیح میدم. منی که ماشینم 4-5 میلیارد میارزه، کفش اینه که سود بانکی بتونم در بیارم، ولی الان هیچی تهش نمیمونه. اینه که ترجیح میدم همون خونه بشینم که حداقل استرس جاده و این حرفاش هم نداشته باشم، راحت خونم. وگرنه آقا شاپور اینجور که شما میگی رفیق، فکر میکنم یه بخش بزرگی از کامیوندارا همچنان دست از کار شستن و نشستن خونه. بله. این شرایط یه جوریه که نمیشه کار نمیشه برگشت به چرخه کار. بله نمیشه آقا جون. کاسبی کرایه بار چقدر شده، وضعیت بیمه و لاستیک و به قول معروف کفش اینه که ماهی یه بار روغنکاری و سرویس کاری ماشین میخواد. هزینه هاش وقتی در نمیاد فقط میمونه استرس و خستگی و تو مخی راه. ولی آقا شاپور یه چیزی بهتون بگم، من با دوستامون خیلی صحبت میکنم، خیلی در ارتباطم، همشون خیلی از شما راننده و کامیوندارا انرژی گرفتن، خیلی جون گرفتن. با بچه‌ها که صحبت میکنیم میگه دیدیم یه قشری تو جامعه هنوز پای حرفش وای میسته، هنوز دیگه غیرتش میجوشه و خیلی امیدبخش بود این کارتون در جامعه. خیلی سپاسگزارم از همتون. آقا مخلصم. شما صدای ما رو میرسید. شما خیلی تو این موقعیت به ما کمک کردی. پرچمتون بالاست. یه دونه باشی. دورت بگردم شاپور عزیز دوست داشتنی. اگه قربونت حمید مخلصتم. آقا حمید یعنی من خداییش تو خیلی قبولت دارم. چون میگم هیچ وقت احساسی به قضیه سیاست نگاه نمی‌کنی. پات رو زمینه. این حرکتی تو من خیلی دوست دارم. دورت بگردم آقا شاپور. یه دونه باشی. درود ما رو به خانواده برسون. قربونت برم، فدای شما. می‌خواست به خیلی ممنونم که دیگه من دستم خورد و قطع کردم. 2 دقیقه پایان برنامه داریم، ولی آقا این 2 دقیقه رو بذارم در اختیار شما. خیلی ساکت بودی امشب، بهره ببریم از گفته‌هاتون. 1 دقیقه و 30 ثانیه الان شد و اینکه من فقط این رو بگم که میراث خمینی همونجور که گفتیم همین نکبتیه که در واقع مملکتمون رو توی این وضعیت واقعاً اسفناک قرار داده. اینا میراث خمینی و خامنه‌ای و به هر حال جمهوری اسلامیه و میراث اون در واقع نکبت 57 که این بلا رو بر سر ما آورد و امیدوارم که بعد از 46 سال الان امسال یا به هر حال زمانم نمیخوام تعیین کنم، زمانش باشه که ما دوباره کشورمون رو پس بگیریم و در همون مسیری که در واقع شروع کرده بودیم در واقع ادامه بدیم، برگردیم به همون مسیر که میبینیم الان ما نسل 7 میلیون 8 میلیون ایرانی در واقع از کشور مهاجرت کردن، تبعیدن، در واقع تبعید شدن و امیدوارم که بتونیم برگردیم به کشورمون و در کشورمون زندگی کنیم. من هم این امید رو دارم. رفقا خمینی مرد، نوش هم مثل سگ بستن توی سر قبرش که مواظب قبر بابا بزرگش باشه. خامنه ای هم میره همونجا، بقیه هم میرن همونجا. چیزی که هزاران سال مونده ایران و ایرانیه.
کشورمون و هم میهنمون، هوای همو داشته باشیم، هوای ایرانو داشته باشیم، دست همو بگیریم و ول نکنیم. بچه ما در این دنیا هیچ کس رو نداریم. یه زمان تمام دنیا دست به دست هم داده بودن که دولت شاهنشاهی ایران سقوط کنه، الان همه دنیا دست به دست هم دادن که این جمهوری اسلامی باشه، چون ایران ضعیف به درد همشون میخوره. نکنیم، نذاریم، دست همو بگیریم و ول نکنیم. جز هم کسی رو نداریم. مخلص. علی و خسته نباشی.